سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که هر جا که هستید خوب باشید. ما در شهر تهرانیم، اومدیم به محله سعادت آباد که یکی از بهترین محله های تهران به حساب میاد و میخوایم بریم تو این ویدیو حال و هوای مرکز تجاری اوپال رو که یکی از لاکچری ترین مرکز خریدهای تهران و میتونم بگم حتی ایران رو ببینیم. مرکز تجاری اوپال توی محله سعادت آباد توی شمال غرب تهران و یکی از بهترین مرکز خریدهای ایرانه. حالا دلیلی که اینو بهتون میگم اینه که خیلی کامله از نظر اینکه این مرکز خرید علاوه بر فروشگاه‌های لباس برای خانوم‌ها و آقایون و حتی بچه‌ها که خیلی کامله، کلی فروشگاه لوازم خونه و دکوری داره، هایپر مارکت برای خرید مواد غذایی داره، طلا فروشی و جواهر فروشی و اینکه کلی رستوران و کافه و فودکورت داره که میریم تو این ویدیو بهتون نشون میدیم و یه مجموعه ورزشی هم داره که سالن بیلیارد و بولینگ و گیمینگ و کلا یه مرکز خرید خیلی کامله که اگه بیاین اینجا راحت میتونید حتی 3-4 ساعت اینجا قدم بزنید و حالا اون چیزی که میخواین رو بخرید.
دوستان و همراهان همیشگی، دستتون درد نکنه که همیشه ما حمایت میکنید. حالا همینجا حالا به ذهنم رسید که بهتون بگم که خیلی ممنونیم از حمایتاتون، از کامنت هایی که میدید، لطفی که در حق ما دارید. ما دیگه رسیدیم به 90,000 تا سابسکرایب و دیگه داریم کم کم خانواده‌مون رو بزرگ میکنیم، به 100,000 نفر میرسیم. ممنون میشم همیشه ما حمایت کنید و همراه ما باشید که برای ما چیزی بالاتر از حمایت‌های شما و همراهی شما نیستش. باز ازتون خیلی ممنونیم.
دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. امیدواریم که لذت برده باشید. حتما نظرتون رو راجع به این محله تهران که یکی از محلهای خوب هستش به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.